نمیشه. این مظاهره هم یکی دست یهود است که فقط مسلمان به یک مظاهره و به یک محکوم کردن دشمن اکتفا کند. به دعاهای ما تو هم چیزی نمیشه. اگر تنها به دعا درد امت درمان میشد، رسول الله صلی الله علیه و سلم به میدان احد نمی رفت، دندان مبارک شهید نمی شد. اگر تنها به دعا مشکل حل می شد، 50,000 صحابی شهید نمی شد. اگر به دعا تنها مشکل حل می شد، پیامبر صلی الله علیه و سلم از مسجد نبوی بیرون نمی رفت. دعا امرا با سر دادن و جان باختن. ولی متاسفانه که امروز جهان اسلام در کمال ذلت زندگی میکنن. زعامت و رهبری مسلمان ها را اشخاصی منافق صفت، اشخاصی پس صفت، اشخاص بی غیرت زعامت و رهبری را گرفته. برادرای مسلمان غزه ما به یک گلاس آب محتاج هستند، اما زعمای مسلمان ها میلیونها دلار را به فرعون وقت میتن. طیاره های 400 میلیون دلاری را برش تحفه میتن. حضرت عبدالله ابن عمر فرمودن الجلاوزت و شرط کلاب النار یوم القیامه. در مورد اینمی تو پست فطرت ها، در مورد اینمی تو انسان های بی غیرت، حضرت فرموده که آنهایی که معاون ظالم ها هستند، همکار ظالم است، انسان پس فطرت و بی غیرت است، کلاب النار یوم القیامه، سگ دوزخ هستند در روز قیامت، سگ دوزخ. و پیامبر صلی الله علیه و سلم فرموده سیکون امراء فسقة جوره فمن صدقهم على كذبهم و اعانهم على ظلمهم فلیس منی ولست منهم ولم یرد علی الحوض. نبی علیه السلام فرموده زود است که در امت ما آمیرای ظهور میکنه که فاسقا هستن، فاجرا هستن، تنفروشا هستن. فمن صدقهم بکذبهم، کسی که اونها را تصدیق میکند، و اعانهم علی ظلمهم، اونها را با ظلمشان معاونت میکند، از اونها حمایت میکند، رهبری و زعامتشان را میپذیرد، فلیس منی. نبی علیه السلام فرموده که اینها از من نیستن. این برای دنیای عرب یک هشدار است. عربی که تو زاده ابوبکری، تو زاده خالیدی،